پرده بردار ای حیات جان و جان افزای من، غم گسار و هم نشین و مونس شبهای من. ای شنیده وقت و بی وقت از وجودم ناله ها، ای فکنده آتشی در جمله اعضای من. در صدای کوه افتد بانگ من، چون بشنوی جفت گردد بانگ کوه با نعره و هیهای من. ای ز هر نقشی تو پاک و ای ز جانها پاکتر، صورتت نی لیک مغناطیس صورتهای من. چون ز بی ذوقی دل من طالب کاری بود، بسته باشم گرچه باشد دلگشا صحرای من. بی تو باشد جیش و عیش و باغ و راغ و نقل و عقل، هر یکی رنج دماغ و کنده ای بر پای من. تا ز خود افزون گریزم در خودم محبوس تر، تا گشایم بند از پا بسته بینم پای من. ناگهان در ناامیدی یا شبی یا بامداد، گویم اینک برآ بر طارم بالای من. اون زمان از شکر و حلوا چنان گردم که من گم کنم کین خود منم یا شکر و حلوای من. امشب از شبهای تنهایی است رحمی کن بیا، تا بخوانم بر تو امشب دفتر سودای من. همچون آی انبان در این شب من از آن خالی شدم، تا خوش و صافی برآید ناله ها و وای من. زین سپس انبان بادم نیستم انبان نام، زان کزین ناله است روشن این دل بینای من. درد و رنجوری ما را داروی غیر تو نیست، ای تو جالینوس جان و بو علی سینای من.